حتما برای شما هم در زندگی مشکلاتی به وجود اومده که احساس کردید خیلی تحت فشار هستید. شاید همین الان که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم دارید از یک طوفان در زندگیتون عبور میکنید. من از شما میخوام که برای چند ثانیه چشماتون رو ببندید و به نحوه مواجهتون با اون مشکل فکر بکنید. آیا با نگه داشتن روحیه مثبت تونستید از اون مشکلات عبور بکنید و یا اینکه افکار منفی شما را از پا درآورد؟ امروز میخوایم در مورد اهمیت خوشبینی توی زمانهای سخت باهاتون صحبت کنیم. حتی مطالعات هم نشون داده که افراد خوشبین نسبت به افراد بدبین زندگی سالمتر، کم استرس‌تر و حتی عمر طولانی‌تری رو دارن. وقتی که ما با مشکلاتمون با یک روحیه مثبت و نگاه خوشبینانه مواجه میشیم، این انگار باعث میشه که ما تشویق بشیم که پشت کار داشته باشیم، ادامه بدیم و معمولاً هم باعث میشه که ما موفق بشیم. البته مثبت اندیشی به این معنی نیست که ما بخوایم واقعیت یک موقعیت سختی که توش هستیم رو انکار بکنیم. بیشتر به این معنیه که ما اون توانایی مواجه شدن با اون مشکلات و چالش‌ها رو داشته باشیم و بعد به جای اینکه توی ترس و غم و ناامیدی فرو بریم، به جای اون روی راه حل‌ها تمرکز کنیم. توی این ویدیو می‌خوایم در مورد 7 نکته صحبت کنیم که این نکات به ما کمک می‌کنن که چطور ما می‌تونیم ذهن مثبت اندیشی داشته باشیم. اولین نکته تمرین شکرگزاریه. واقعیت اینه که ما هر روز صبح که از خواب پا میشیم ذهنمون به طور اتوماتیک روی مسائل منفی انگار تمرکز میکنه و حالا خودتون دقت کنید هر روز صبح ممکنه به اون کسری‌ها، به اون چیزهایی که اشتباه هست توی زندگیمون بیشتر دقت کنیم و روی اونها فوکوس کنیم. اما این ما هستیم که ذهنمون رو میتونیم به سمت مثبت اندیشی ببریم. یعنی چی؟ میتونیم چند مورد از اون موضوعاتی که در زندگی ما هست، چیزهای مثبتی که حتما توی زندگی تک به تک ما پیدا میشه، اونها رو مثلا یادداشت بکنیم، در مورد اونها شکرگزاری کنیم و این خیلی به ما کمک میکنه که ذهن مثبت‌تری داشته نکته دوم ارتباط با افرادی که روحیه مثبت دارن. ما هممون توی زندگیمون با آدمای مختلفی سر و کار داریم. آدمایی که روحیه منفی دارن، اغلب دارن غر میزنن، شکایت میکنن، از نشدن کارها گلگی میکنن و برعکس اونها آدمایی که همیشه روحیه‌شون مثبته، حتی توی اوج مشکلات و توی سختی‌ها به انجام شدن کارها فکر میکنن. پس به جای رابطه با آدم‌های منفی بیایم رابطمون رو با آدم‌های مثبت تقویت کنیم. نکته سوم کمک کردن به دیگریه. وقتی که ما خودمون توی شرایط سختی هستیم ولی تصمیم میگیریم که بریم به یک نفر دیگه که اونم توی سختی‌ها هستش کمک بکنیم، این باعث میشه که خودمون حس بهتری پیدا بکنیم. وقتی میبینیم که یه نفر دیگر رو تونستیم کمک کنیم که از اون وضعیت بیرون بیاد، این باعث خوشبینی و مثبت نگری ما میشه. نکته چهارم در لحظه زندگی کردنه. همه ما دوست داریم بدونیم که در آینده چه اتفاقی میفته و همین باعث میشه که گرفتار افکار نگران کننده آینده بشیم و از لحظه‌ای که داریم توش زندگی میکنیم غافل بشیم. نکته پنجم اینه که گذشته رو رها کنیم. همه ما ممکنه تجربه‌های خیلی سختی رو توی گذشته داشته باشیم که بعضی اوقات میشینیم خودمون رو سرزنش میکنیم، دیگران رو سرزنش میکنیم، این چه بلایی بود سر من اومد، ولی این باعث میشه که ما هر روز منفی و منفی تر باشیم. پس برای اینکه بتونیم از حالمون بهترین استفاده رو بکنیم و بتونیم روحیه مثبتمون رو خوب نگه داریم، اینه که گذشته رو رها کنیم. نکته ششم تمرکز کردن روی موفقیت هامونه. همونطور که مرجان هم گفت، ما در گذشته شکست هایی رو تجربه کردیم و از چالش هایی در زندگیمون عبور کردیم که تونستیم بهشون غلبه کنیم. تمرکز کردن روی موفقیت هامون باعث میشه که انگیزه لازم رو داشته باشیم که بر چالش های امروز و آیندهمون هم غلبه کنیم. و نکته هفتم که نکته آخر هست اینه که چالش ها رو به فرصتی برای یادگیری تبدیل کنیم. وقتی با چالشی توی زندگیمون مواجه میشیم، خیلی خوبه که نگاه کنیم ببینیم قرار هست ما توی این مشکل چه درسی رو یاد بگیریم. خب بچه‌ها، الان که 7 نکته رو با هم دیگه بررسی کردیم، می‌خوایم بهتون بگیم که واقعا این 7 نکته توی زندگی خود ما هم کاربردی بوده. چالشایی بوده که ما ازش عبور کردیم و موانعی هست که همین الان باهاش روبرو هستیم. اما در مورد یکی از اون چالشایی که ازش قبلا عبور کردیم می‌خوایم الان باهاتون صحبت کنیم. و دقیقاً اون چالش اجاره کردن خونه در کشوری هستش که ما الان توش داریم زندگی می‌کنیم. متأسفانه اجاره کردن خونه به یک معضل اساسی برای خیلی از ایرانی‌ها تبدیل شده. فکرشو بکنید، میرید یه خونه رو می‌خواید اجاره بکنید، همه چیز رو نگاه می‌کنید، همه چیز تقریباً داره تموم میشه، نشستین پای قرارداد و می‌خواید که قرارداد رو امضا بکنید که صاحبخونه رو میپرسه ببخشید شما کجایی هستید و شما میگید که من ایرانی‌ام و صاحبخونه میگه ببخشید من به ایرانی‌ها خونه اجاره نمیدم.
دقیقاً ما بعد از مدت‌ها تصمیم گرفتیم که خونمون رو عوض کنیم و به یه خونه یه کمی بزرگتر بریم و این اتفاقی بود که ما بارها تجربه کردیم، چالشی که باهاش روبرو شدیم، اما واقعا ما دست از تلاش بر نداشتیم. بارها خسته شدیم، احساس بد بهمون دست داد، این واقعیتی که نمیشه انکارش بکنیم، اما تلاشمون رو ادامه دادیم و در نهایت هم پیروز شدیم و تونستیم خونه‌ای رو اجاره کنیم که خیلی جالب حساب خونه اتفاقا نوشته بود که به کسانی که غریبه هستن یا منظورش به همون ایرانی‌ها، کسان دیگه، خونه‌اش رو اجاره میده و خدا رو شکر مهیا شد و این خونه رو ما تونستیم پیدا کنیم. خب اگه موافقید بیاین حالا یک بار با همدیگه این 7 نکته رو مرور کنیم. نکته اول چی بود ارژنگ؟ تمرین شکرگزاری. نکته دوم ارتباط با اشخاصی که روحیه مثبت دارن. نکته سوم کمک به دیگری. نکته چهارم در لحظه حال بمان. نکته پنجم گذشته رو رها کن. نکته ششم بر روی موفقیت‌هات تمرکز کن. و نکته هفتم چالش‌ها رو به فرصتی برای یادگیری تبدیل کن. بچه‌ها مرسی که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. اگه غیر از این 7 نکته چیز دیگه‌ای هست که به ذهنتون میرسه، ازتون خواهش میکنم که اونها رو در بخش کامنت ها بنویسید و به ما بگید که خود شما در مواجهه با سختی‌ها و مشکلات چطور از موانع با حفظ روحیه مثبتتون عبور کردید.